سلام بینندگان گرامی، نوید بامدادی از رادیو آزادی تقدیم شما می شود. امروز پنجشنبه 5 مارس است. ساعت به وقت شهر پراگ رس و 7 صبح و در چند دقیقه دیگر خبرهای تازه تاجیکستان و جهان را به شما تقدیم می کنیم. مقامات تاجیکستان میگویند که در کشور برای 2 سال آینده ذخیره مواد خوراکواری وجود دارد و ساکنان از این بابت نباید نگران باشند. این در حالی است که سر از روز گذشته در پی آوازها در رابطه با احتمالی پهنشوی کرونا ویروس در تاجیکستان، ساکنان در منطقه‌های گوناگون کشور به بازارها ریختند و مواد غذایی را به مقدار خیلی زیاد خریدند. در پی این نرخ محصولات در بازارها بالا رفت. شادیخان جمشید، معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی تاجیکستان، روز 5 مارس ضمن بریفینگ خبری گفت که آژانسی ذخیره‌های مادی کشور برای 2 سال آینده ذخیره کافی غذا دارد و می‌تواند مردم را تأمین کند. و همچنین افزود که واردات مواد خوراکه از خارج مثل پیشتر ادامه دارد. میر حامودین کمالزاده، معاون دیگری وزیر تندرستی، هم در بریفینگ خبری گفت که روز گذشته گروهی بین اداروی برای معتدل نگاه داشتن وضعیتی که روزهای چهارشنبه در بازاری و فروشگاه‌های تاجیکستان با وجود آمد علاقه تشکیل شده است. خدمات ضد انحصاری تاجیکستان با تحلیل سبب‌های بالاروی نرخ محصولات در تمام بازارهای کشور آغاز کرده است. دلشاد مظفرزاده، معاون رئیس این نهاد، به خبرنگار رادیو آزادی گفت خدمات در یک جایگی با مسئولان دادستانی کل گروه کاری تأسیس دادند. از صبح گروه کاری از کارمندان خدمات ضد انحصاری و دادستانی کل به تمام بازارها رفتند، گفته است او. این نهاد تنظیم کننده دولتی معمولاً تنها پس از 20% گران شدن نرخ مال و محصولات در یک ماه حق دخالت به آن را دارد، اما دیروز در تمام بازارهای کشور نرخ محصولات نیاز اولیه تا 2 برابر بالا رفت. وزارت تندرستی تاجیکستان میگوید در کشور هیچ موردی گرفتاری با کرونا ویروس ثبت نشده است. به اطلاع وزارت تاکنون 1500 نفری که از چین و کره جنوبی، ایتالیا و ایران و افغانستان آمدند زیر نظارت پزشکان قرار گرفتند. حالا 320 نفر در حالت کرانتینی هستند، دیگران رخصت شدند. اما ساکنان با توجه به چاره‌های پیشگیری از ویروس با جدی بودن مسئله در کشور تاکید می‌کنند. بنابر نوارهایی که کاربران تا این لحظه فرستادند، آوازه کمچین شدن خوراکواری در پی چاره‌های پیشگیری از کرونا ویروس ساکنان را نگران کرده است. مشاهده خبرنگاران رادیو آزادی نشان داد که صبح پنجشنبه نیز در نزد رسته‌های فروش آرد و دیگر مواد غذایی در اکثر بازارهای پایتخت نوبت می ایستادند. انبوه زیادی خریداران باعث شده است که کارمندان میلیسه وضعیت را نظارت کنند. حسن اسدالله زاده، رئیس آریان بانک و دادر عروس رئیس جمهوری تاجیکستان، در انتخابات روز 1 مارس با اکثر آرا وکیل انتخاب شده است. نامزدی حسن اسدالله زاده را حزب حاکم خلقی دموکراتی تاجیکستان از حوزه انتخاباتی شهر باختر رقم 3 پیشنهاد کرده است. در یک اظهارات حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان آمده است حسن اسدالله زاده، عضو فعال حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، با گرفتن رأی اکثریت انتخاب کنندگان وکیل مجلس وکیلان خلق ولایت ختلان از حوزه انتخاباتی باختر 3 انتخاب گردید. این در حالی است که سال 2015 اسدالله زاده به مقام وکیل در مجلس وکیلان شهر دوشنبه پیشبری شده بود. حسن اسدالله زاده از تاجران شناخته تاجیکستان بوده. بر اساس اطلاع نشر گردیده صاحب 2 دیپلم معلومات عالی اقتصادی و حقوقی است. عائله‌دار و صاحب 6 فرزند می باشد. دادگاه شهر حصار شهرمند فردوس سیدزاده را که خود را میلیسه گفته با تهدید آغاز پرونده برای تنفروشی و خبر دادن به خویشاوندان از زنان پول می‌ستانیده است به 10 سال زندان محکوم کرد. سیدزاده شهادتنامه رنگش سرخ را از مغازه کانسلری خریده خود را به زنها کارمند وزارت امور داخلی تاجیکستان معرفی می‌کرده است. دفتر مطبوعات دادستانی کل تاجیکستان در این باره خبر نوشته است و گفته است سیدزاده عملی طمع‌جویی‌اش را از زنان چند مرتبه تکرار کرده است. او از جمله 27 سپتامبر سال 2019 در مهمانخانه دهبید شهر حصار با زن با نام منظوره واخورده تهدید نموده است که
علیهش برای به فاحشگی مشغول شدن پرونده آغاز میکند و در نزد خویش و تبار و پدر و مادرش بدنام میسازد. منظوره از سعیدزاده ترسیده خواهش کرده است که با او چنین کار را نکند و متهم بر عوض چاره نااندیشیدن 2000 سومانی طلب کرده است. زن رضا شده به ملیسه تقلبی 800 سومانی داده است. سعیدزاده تکرارا 7 اکتبر سال 2019 به همین طرز و اصول خود را میلیسه گفته با پیشنهادی شهادتنامه تقلبی از زن دیگر با نام بی مریم 1000 سومانی طمع‌جویی نموده است. سعیدزاده 18 اکتبر هنگام گرفتن 1000 سومانی از بی مریم بازداشت گردیده از او شهادتنامه رنگش سرخ که در آن یگان نام و نسب درج نگردیده است همچون دلیل شیعی گرفته شده است. دادگاه شهر حصار سعیدزاده را بر اساس ماده 250 کدکس جنایی تاجیکستان برای 10 سال زندان کرد. نظری محکوم شده درباره اتهام و حکم دادگاه فعلا معلوم نیست. عربستان سعودی به شهروندانش ادای مراسم حج عمره را منع کرد. 27 فوریه مقامات سعودی ورودی زائران خارجی برای ادای این مراسم را با اشاره به خوف سرایت کرونا ویروس منع کرده بودند. در عربستان سعودی 2 حادثه گرفتاری با کرونا ویروس که با نام بیماری کووید 19 معروف می باشد به قید گرفته شده است. این بیماری بار اول آخر سال گذشته در چین ظهور نمود. فعلا در ایران بیش از هر کشور دیگری خاور میانه حادثه های گرفتاری با ویروس کووید 19 به قید گرفته شده است. عربستان سعودی میگوید با بهبود یافتن وضع اپیدمیولوژی ادای مراسم حج عمره از سر گرفته می شود. وزیر مدافع ایالات متحده آمریکا با وکیلان کنگره گفت نتیجه های ابتدایی سازش با طالبان آمیخته است، ولی این گروه افرادی با وجه عموم بخش بزرگ سازش را رعایت کرده است. روز 4 مارس وزیر مدافع مارک اسپر با سناتوران آمریکایی گفت سلاح بتستان ستیزجوی به سربازان ایالات متحده آمریکا و ائتلاف بین المللی حمله نمی کنند، ولی نه در چارچوب سازش کاهش خشونت. او افزود در این گروه تندگراها و معتدلان زیادند که با هم در حال پرخاش می باشند. تفصیلات اسپر بعد از آن نشر شد که سربازان آمریکایی در ولایت جنوبی هلمند برای طالبان سلاح به دست بالای آنها حمله هوایی راه اندازی نمودند. هدف از این حمله حمایه یک پاسگاه سربازان افغان بود که مورد حمله طالبان قرار گرفته بودند. امروز پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین با رئیس جمهور ترکیه رجب طیب اردوغان در مسکو واخورده راههای کاهش خشونت در سوریه را بررسی میکنند. نگرانی زیاد است که برخوردهای اخیر در سوریه به یک نزاعی مستقیم تبدیل می‌یابد. اردوغان میگوید که امیدوار است پوتین را به قبول آتشبس زودرس در ولایت ایدلیب سوریه وادار خواهد کرد. خبرگزاری رویترز می‌نویسد روسیه تلاش دارد که تا آغاز مذاکرات حضورش را در منطقه سوریه توسعه بخشد. خشونت اخیر در ولایت ایدلیب بعد از آغاز حمله ترکیه بر ضد نیروهای رژیم پرزیدنت سوریه بشار الاسد که متفق روسیه می باشد اوج گرفت. بینندگان عزیز، در پایان این نشر خبری با درخواست شما همچنان نظر داشتیم به قرب ارز خارجی در تاجیکستان. طبق قرب اسعار خارجی برای امروز که از جانب بانک ملی تعیین شده است، $1 آمریکایی 9 سومانی و 68 درم، 1 یورو 10 سومانی و 76 درم ارزش دارد. برای امروز 1000 روبل روسی 146 سومانی مقرر شده است. نوید بامدادی اینجا با پایان رسید. برنامه‌های نو و جالبی ما دوام روز پیشکش شما می شود. ما را همراهی کنید.